نام خدا. تجارت الکترونیک کارگاه 4 صفحه 178. اول دقت کنید که من این تیکر باید قبل میگفتم موند برای اینجا. اینکه دائما بخوایم لاگه ها رو ذخیره کنیم و ببینیم خیلی کار جالبی نیست. اینکه همه لاگ ها بخوان توی میکروتیک ما بشینن و بمونن خیلی فکر خوبی نیست، چون اگه تعداد این لاگ ها زیاد بشه خودش باعث اختلال عملکرد میکروتیک میشه. پس حواستون باشه رول هایی که می نویسید به اندازه باشه و مناسب باشه و توی نوشتنشون خیلی دقت کنید. این نکته خیلی مهمه. قسمت بعدی فیلترینگ تارنما و اپلیکیشنه. فرض کنید من میخوام از طریق روتری که در اختیار دارم، میکروتیک که در اختیار دارم، اجازه ندم شما به سایت گوگل وارد بشید. حالا به هر دلیلی کسی نتونه سایت گوگل وارد بشه. اما حالا برای اینکه بخوام شما رو محدود کنم باید نوشتار سایت گوگل درست باشه. مثلا google.com رو نوشتی نتونه وارد بشی، www.google.com هم نوشتی نتونی وارد بشی، حروف کوچیک بنویسی نتونی، حروف بزرگ بنویسی نتونی. اینا همشون نمادهای ریجکس هم که دارم میگم و برای اینکه کاملتر توضیح بدم اینها رو باید بدونید. تو چیزایی که تا الان بررسی شده انجام دادیم، فایروال از نوع پکت فیلتر بود. قبلا هم گفتیم پکت فیلترها آدرس آی پی رو میان بررسی میکنن و بر اساس اون اجازه میدن یا اجازه نمیدن. اما نوع دوم فایروال که خیلی هم قوی تر بود استیتفول بود. وضعیت بسته رو چک میکرد. حالا این وضعیت بسته رو چک میکرد یعنی چی؟ وضعیت بسته از زمانی که ارسال میشه تا بخواد به دستش برسه یا نرسه حالتهای مختلفی داره. اولین وضعیت نیو هست. زمانی که یک سیستم قصد ایجاد ارتباط داره برای اولین بار یک بسته به سمت مقصد ارسال میکنه. در اصطلاح کامپیوتری بهش میگن اک. یه درخواستی میده برای اولین بار. در این حالت وضعیت این بسته نیوه، مانند کسی که برای اولین بار سلام میکنه. بعد استبلیش هست. مقصد در جواب فرستنده یک پیغام تأکید میده، یعنی تایید میکنه و جواب سلام رو میده. بهش میگن قالب استبلیش. در اینجا مبدأ باید یه پیغام استبلیش به سمت مقصد ارسال کنه تا مقصد هم بدونه که ارتباط دو طرف است. ریلیتد. پس از ایجاد ارتباط مبدأ داده های خود رو تحت عنوان ریلیتد ارسال میکنه و مقصد داده های درخواست شده رو برای مبدأ ارسال میکنه. این در صورتی که ریلیتد بشه، ارتباط برقرار بشه، بسته هاشو میفرسته و اونم طبق چیزی که خواسته جوابو دریافت میکنه و بسته های درخواستی خودش رو دریافت میکنه. اینولید. بسته هایی که وضعیت اونها به وسیله فایروال تشخیص داده نمیشن و یا دچار مشکل هستن وضعیت اینولید میگیرن. بسته هایی که مشکل دار هستن و فایروال اونها رو تشخیص نمیده. و یه سری وضعیت دیگه داریم آنتراکتد. بسته هایی که برای عبور از سازگار بررسی وضعیت بسته در فایروال تنظیم شدن. پس شما اول کار سلام میکنی، جواب سلامتو میگیری، ارتباط اگه اوکی باشه برقرار باشه میشه ریلیتد، درخواست میدی و جواب درخواستت هم میگیری. اما اگه اینولید باشید، فایروال تشخیص نمیده شما رو و شما دچار مشکل هستید، وضعیتتون میشه اینولید و اگر که بتونید با سازگار فایروال تنظیم بشید و اوکی باشید میشید آنتراکت. خب زمانی که ما قصد داریم یه تارنما مثل گوگل رو مسدود کنیم و اجازه ندیم کاربران شبکه ما وارد سایت گوگل بشن، نمیتونیم فقط آی پی سایت گوگل رو مسدود کنیم. چرا؟ چون گوگل فقط یه دونه آی پی نداره، آی پی های متعددی داره و بعضی از سایت ها علاوه بر اینکه آی پی های متعددی دارن در آن واحد آی پی هاشون رو چنج میدن، تغییر میدن و همینطور گاهی اوقات بعضی سایت ها پشت یه نت قایم میشن و آی پی شون واقعی نیست. برای همین ما نمیتونیم با فیلتر کردن یه آی پی، دو آی پی، سه آی پی مطمئن بشیم که سایت فیلتر شده و کسی دسترسی بهش نداره. برای همین هست که از
ریجکس یا ریگولار اکسپرشن استفاده میکنیم. این یه روشی هست که توی زبان مرموزه C++ و پایتون هم استفاده میشه برای جستجو و یا جایگذاری عبارت درون یه متن. داستانش چیه؟ یه جدول داره. طبق این جدول شما باید شروعتون با این باشه. ابتدای متن حتما باید این نویسه باشه. وقتی یه دونه نقطه میذاری به معنای یک نویسه است، یه دونه نویسه. و وقتی که علامت ستاره میذارید به معنای بی نهایت نویسه است. وقتی داخل پرانتز می نویسید به معنای یک گروهه. علامت دلار به معنای انتهای متنه، حتما ابتدا اینو میذارید و انتها علامت دلار میذارید. اینو که دیگه همه میدونیم دیگه، این نشان دهنده اور یا همون یا هست. این حالت یا این حالت یا این حالت. پس وقتی میخوای یا استفاده کنی از این استفاده میکنی. براکت باز بحث مجموعی از نویسه های مجازه و بک اسلش رو زمانی استفاده میکنی که بعدش بخوای یکی از این نویسه ها رو واقعا بنویسی. اینا هر کدوم یه معنی دارن، اما اگه فقط شکل چاپیش رو استفاده کنی باید قبلش یه دونه از این بذاری. یه دونه مثال خودش زده. اینجا نگاه کنید. وقتی میخوایم سایت گوگل رو وقتی که بخوایم سایت گوگل ریجکس در بیاریم میتونیم اونو به این شکل بنویسیم. البته اولش باید این باشد. این یعنی شروع، این یعنی پایان. خب قبل از گوگل میتونه چندین حرف باشه. بعد از google.com هم، چون من حالا کلیک میکنم بعد سایت رو برم، بعد از google.com هم علامت ستاره رو داریم، یعنی چندین حرف هم میتونه اینجا باشه. داخلش یه دونه بک اسلش نقطه داریم چون میخوایم خود نقطه رو چاپ کنه. اینجا نقطه معنای تنها یک کاراکتر نمیده، بلکه میخوایم خود نقطه رو چاپ کنه، پس یه دونه بک اسلش پشتش گذاشتیم. این عبارتی که اینجا هست رو بهش میگیم ریجکس و همه اینایی که اینجا نوشته رو شامل میشه. چه بنویسید gmail.google.com، ببخشید، چه بنویسید gmail.google.com، هرچی پشتشه، www.google.google.1.com.1. میبینید این google.com اینجا ثابته. میتونه قبلش، بعدش یا قبل و بعدش چیزی باشه، اما google.comش ثابت. اما این پایینیایی که نوشتیم ربطی به این ریجکسی که اینجا نوشته نداره. چرا؟ چون این به حروف بزرگ و کوچیک حساسه. اگه اینجا همش حروف کوچیکه پس اینجا همش google.comتون باید کوچیک باشه. اینکه گوگل بزرگ باشه، جیش بزرگ باشه، اینها دیگه شامل این نمیشه. خب مجبوریم حالتهای مختلف گوگل رو بنویسیم که همش شامل بشه. چرا؟ چون ممکنه که گوگل جیش رو بزرگ بنویسه، کلش رو بزرگ بنویسه، کلش کوچیک بنویسه. پس حالتهای مختلف رو با یا نوشتیم اینجا. میبینید؟ به این شکل بنویسیم. ولی باز هم این کامل نیست و راه حل دقیق ترش اینه. علامت رو استفاده میکنیم برای حروف بزرگ و کوچیک. جی بزرگ، جی کوچیک، در کل میشه google.com. پس به اینم دقت کنید. خب یه چند تا اینجا مثال زده، گفته اینها رو به شکل ریجکت بنویسید. مثلا rejects.com خودش رو میخوایم به این شکل بنویسیم. برای این منظور حتما علامت اولش میذاریم. حالا میخوایم مشخص کنی که آیا چیزی قبلش و چیزی بعدش هست یا نه. حتما از این استفاده میکنیم. داخل پرانتز ریجکس برای نقطه بک اسلش نقطه، من تا اینجاشتم فارسی می نوشتم، یه دونه بک اسلش برای خود نقطه، کام پرانتز بسته، نقطه ستاره و علامت دلار برای پایان کار.
این میشه این شکل استفاده، به شرطی که این کلا به حروف کوچیک باشه. اما اگه قراره حروف کوچیک و بزرگ رو هر حالتی که بنویسی جواب بده، اون وقت باید برای تک تک حروف مثل بالا داخل کروشه آر کوچیک آر بزرگ، بعدی دوباره داخل کوچیک ای بزرگ، داخل کروشه جی کوچیک جی بزرگ، به همین ترتیب کامل بنویسید. خب حالا که این رو یاد گرفتیم، میریم سراغ مسدود سازی دسته کاربران شبکه داخلی و تارنمای گوگل. حالا فقط تارنمای گوگل نیست، هر تارنمای دیگه هم که بخواین میتونید به این روش مسدودش کنید. داخل وین باکس میریم، دوباره من هر چیزی که اینجا دارم رو میبندم، اینایی که قبلا رولایی که ساختم رو بر میدارم. بسیار این صفحه رو خالی کنیم تا شما بهتر ببینید. از قسمت IP فایروال وارد میشیم، یه زبانه داریم به نام Layer 7 پروتکل لایه 7 رو باز میکنیم، روی به علاوه کلیک میکنیم. اینجا ریجکسی که نوشتیم رو قبلا داشتیم رو اینجا وارد میکنیم. مثلا حالا برای من نخوام دوباره بنویسم، همون چیزی که اینجا نوشته بودم رو برمیدارم. و کافی این تیکر رو تبدیل کنیم به گوگل. گفتم که دقیقش این هست که شما این رو بنویسید براش. دقت کنید این چیزی هست که دقیقه. حالا اگه بتونیم رو کنترل C و کنترل V کنیم این کامل تره. بله خب همون رو میذاریم. پس این آدرس گوگل هست و براش یه اسم میذاریم، حالا هر اسمی که دوست دارید. گوگل ریجکس، اینو اوکی میکنم. از قسمت بعدی دوباره میریم یک رول جدید ایجاد میکنیم، فیلتر رول، روی به علاوه کلیک میکنم، قسمت جنرال، چین این حتما باید فوروارد باشه چون یه دونه کامپیوتر بیرون داریم که میخواد از راوتر رد بشه و برای محیط اینترنت. اینو فوروارد میکنیم. آدرس مبدأ میشه آدرسی که اون کامپیوتر مبدأمون میخواد بره، شبکمون در واقع 192 168 1 0/24. این آدرس ویندوز 10 منه، همونطور که میبینید 12 هست، من 10/24 یعنی آدرس شبکهش رو گذاشتم. و از قسمت بعدی از قسمت ادوانس رو میزنیم، پروتکل لایه 7 رو گوگل دات ریجکسی که اسمش رو گذاشتیم انتخاب میکنیم و از قسمت اکشن هم اون رو دراپ میکنیم چون میخوام اجازه ندیم دیگه. اکشنش هم شد دراپ. پس از قسمت جنرال فوروارد آی پی مقصد و آدرس شبکه‌مون رو دادیم. از قسمت ادوانس توی پروتکل لایه 7 اسمی که مشخص کردیم برای ریجکسمون رو دادیم و اکشنمون هم دراپ هست. اینو اوکی کنید. البته من الان متصل به اینترنت هم نبودم. اینجا دیگه وقتی که پین کنید به 888 یا سایت گوگل مثلا الان کلا مشکل داره اینترنت هم، اینجا کلا تایم اوت میکنه و باز نمیکنه. بسیار خوب، تا اینجا در واقع پودمان 4 شما پایان رسید، اما حدود 3 تا فیلم هست که ارسال میکنم خدمتتون. فیلم شماره 12 230
12231 12232 و 12233 هست که اینها رو باید ببینید. خسته نباشید. خدا نگهدارتون.